یکی از مهمترین تنظیمات در نرم افزار بلندر مقیاسی هست که شما تو طراحیتون استفاده میکنید، مثلا برای ساختمان، نمای ساختمان یا طراحی هایی که در واقع شما برای طراحی های صنعتی استفاده میکنی باید مقیاس درستی و در واقع انجام بدی، مخصوصا برای پرینترهای سه‌بعدی. برای این کار تو بخش سینز پروپرتیز وارد میشیم. بخش یونیت ما متریک هست. اسکیل ما رو در واقع 0.20 رو انتخاب میکنین. اگه بخواین خیلی ریزتر مقیاس رو بهتون نشون بده، مثلا 1 سانت و 2 میلیمتر، حتما این بخش رو تیک بزنید. چون بخش طراحی ما ساختمان هست، متر رو انتخاب میکنیم، یا اگر طراحی صنعتی داریم و قطعات ریزی رو انتخاب میخوایم بکنیم و طراحی کنیم، از میلیمتر استفاده میکنیم.